خب به اینجا رسیدیم که پا رو میاریم بالا، میچرخونیم، متکا رو اول میذاریم زیر پا، دست رو میگیریم آروم میچرخونیم، میذاریم روی یکی دست، روی عضلات داخل لگن با شست کار میکنیم. فشار میدیم، چند ثانیه نگه میداریم، ول میکنیم. بهتره که یه نفس نگه داریم، یه نفس حدوداً 5 ثانیه میشه. نگه میداری، ول میکنیم. روی رونم با ساعد میتونیم کار کنیم، میتونیم هم دستمون اینجوری بکشیم و بالا به پایین. میایم دقیقا پشت، با کف دست روی عضلات یه طرف بدن، با پایین کار نداریم، فقط عضلات بالا که دم دستمونه. تک تک فشار میاریم، بالای ستون فقرات با شست دونه دونه. دور اسکاپولا، روی خود اسکاپولا، سرشونه و کول. با دست میگیریم تو مشتمون، فشار میدیم، نگه میداریم. حتی اینجا رو گردن هم میتونیم بیایم عضلاتش رو دونه دونه با شست کار کنیم. حالا اگر که روغن دم دست داشته باشیم، با روغن هم اینجا رو میتونیم ماساژ بدیم. حتی پشت سرم میشه کار کرد. با ساعد دست چپمون باید معمولا ثابت باشه که بتونیم بکشیم، ولی خب فشار خودشو داره. یه دست پایین لگن، یه دست زیر دست میکشیم، نگه میداریم. جاشو تغییر میدیم، یکم پایین تر میکشیم، نگه میداریم، میکشیم، نگه میداریم. دست رو میگیریم میاریم بالا، میکشیم به سمت بالا، نگه میداریم، دوباره با یه دست نگه میداریم، با یکی دست میچرخونیم عضلاتو. بعد جوری باشه که پوست زیاد بهش فشار نیاد، عضلاتو یعنی باید فشار داشته باشه. بچرخونیم، یکم میایم پایین تر،
میگیریم، خودمون میایم میشینیم بغل. با ساعد تیزی ساعد بعد روی سرشونه باشه، دست رو بچرخون. میایم پایین، پا رو میذاریم پشت لگن، میکشیم نگه میداریم. پای چپ همینجا میمونه، با پای راست دونه دونه کار میکنی میری بالا، روی همون سمت بالا. برای پایین وقتی که کلاینت رو برگردوندیم میتونی اون برای دوباره کار کنی. این حرکت هم وایساده هم میشه کار کرد. توی لولای بعدی حتما بهتون میگم. رو میذارین سر جاش، میشینین دوباره همینجا، آروم کلاینت رو برمیگردونیم، دست باز. اینجور موقع که دست بیرون میمونه میتونین یه هولو داشته باشین زیر دست بندازین. بالای سینه، یه دست هم دقیقا زیر مچ. نگه میدارین 10 ثانیه. جاش رو تغییر میدیم، دوباره نگه میداریم. با پنجه‌های دست عضلات سرشونه رو میگیریم، حالت بیشگون بزرگ میگیریم، میکشیم به بالا، نگه میداریم. همین کار رو تا واسه بغل بازو و پشت بازو هم انجام میدیم. برای خود بازو دست رو میخوابونیم بالا، روی خود بازو فشار نباید خیلی زیاد باشه. نگه میداریم. روی ساعد 3 تا لاین، 2 تا شستا بغل هم فشار میاریم با استفاده از وزنمون. یه رفت یه برگشت. لاین اول، لاین وسط، قسمت بالای فشار بیشتری نیاز داره تا این قسمت های پایینی. برای لاین پایین دستمون رو میچرخونیم. میشینیم، دست رو میگیریم بالا به این صورت، با شست کف دست رو میریم به صورت خطی. کف دست رو که خوب کار کردیم بعد میریم رو انگشتا. ساعد و کف دست جاهایی که خیلی زمان زیادی میتونیم روش بذاریم. نگه میداریم با یه دست، با یکی دست دونه دونه انگشتا رو میریم.
نگه می‌داریم دوباره با اینکه دست این دوتا انگشت. خب دستو میگیریم میذاریم بغل، خودمونم میایم سمت بالا میشینیم. عضله سرشونه با کف دست حالت دورانی، یه ذره فشار داخل میچرخونیم. میایم پایین تر، برای پشت بازو و بغل بازو هم همین کارو میکنیم. روی ساعد دست فقط یه لاین داره، بهتره که فشار رو بدیم با دوتا انگشت نگه داریم، بریم پایین تر، دوباره روی خود دستم با شست کار میکنیم. خب این حرکاتی که واسه یه طرف بدن انجام دادید واسه اون طرف هم انجام بدیم. حالا میخوایم کلاینت رو برگردونیم و روی پشت کار کنیم. اول متکا رو درست میکنیم، یه ذره سر میکشیم اینورتر، این دست رو کامل میچسبیم به بدن، بلند میکنیم، یه دست پشت زانو، آروم بال بدیم به اون سمت، کلاینت برمیگرده. زانوها که برگشته رو بعد اینجوری درست کنیم. روی کف پا رو با استفاده از وزنمون دونه دونه روی انگشتا زیر پنجه همه قسمت رو کار کنیم. دو تا پاشنه رو فشار میدیم به سمت بیرون، لاین وسط دوباره با استفاده از وزنمون، فشار خیلی زیاد نباید باشه که زانو اذیت بشه. این رفته برگشت، میایم روی پشت رو، بیشتر باید سعی کنید از وزنتون استفاده بکنید تا بخواید از زورتون استفاده بکنید. میایین بالا میشینین با دوتا زانو رو بستن، با دوتا شست عضلات بغل ستون مهره ها فشار میاریم پایین، یکم میکشیم بالا، یه ذره بالاتر فشار میاریم پایین، میکشیم بالا. همین کار رو تا انتهای ستون مهره ها انجام میدیم.
عضلات کولو تو مشتمون میگیریم، نگه میداریم تا سرشونه. بغل بازو رو فشار میدیم، میایم رو ساعد، فشار، میایم رو مچ، فشار، کف دست، مچ کلاینت رو میگیریم و ازش میخوایی که اونم مچ شما رو بگیره. مچ من رو بگیر. حرکت کبرا، میکشین رو به بالا، نگه میدارین، میایم پایین. میخوای از اون ور بگیری که کامل معلوم باشه. چند ثانیه صبر میکنیم. این حرکت رو باید 3 بار انجام بدیم. بهتر که یه نفس تا 2 نفس بالا نگه داریم، دوباره بیایم پایین. هر دفعه که میاریم بالاتر از فشارتون بیشتر باشه. دوباره پایین. با کف دست همزمان. اینجا اگر بخواین کرک بگیریم بعد دوباره از درخواست بکنین کلاینت که نفسشو بده بیرون. شما یه فشار میارین، نگه میدارین، یه تقه، دوباره یکم بالاتر، فشار، نگه، تقه. میایم پایین، مچ میگیریم، بلند میکنیم، نگه میداریم، دستون زیر زانو، میکشین رو به بالا. پا رو عوض میکنیم، میکشیم به بالا، با کف پا روی روم پا رو نگه میدارین، پای کلانتو می‌ریزین پشت